سلام دوستاکایم، خوش آمدین به چینل خودتون. داریم با ما بریم به یک سفر دو روزه به پاریس که چی کردیم، چقدر مصرف کردیم و چطور بود. همیشه در فکر ما می باشه که پاریس چی رقم یک شهر باشه. از این خاطر یک روز ما تصمیم گرفتیم که فیبا یک سفر داشته باشیم. از این خاطر رفتیم تکتای خود یک ماه پیشتر باک کردیم به خاطر که قیمتش بر ما ارزان‌تر بفته. به خاطر که در اروپا همیشه تکتا قیمت می باشه، از این خاطر بهتر است یک ماه پیشتر تکتای تا بگیری که یک ذره قیمتش برات مناسب تر بفته. در طیاره شیشتیم رفتیم، سفر دو بود. سفر بسیار خوب بود، طیارهشون خوب بود، راحت بود، ولی فقط یک چیزی که بدی داشت، نان نداشت. تو ما وانانان بسیار دوست داریم. قصه کوتاه براتون بگویم، ما رسیدیم به خیر به خوبی در پاریس. در پاریس وقتی رسیدیم شکمای ما دیگه خوب گشنه بود. رفتیم یک آنجا پیدا کردیم، یک نان خوردیم. عکس نان براتون نمیمانم که دلکایتون نو نشه. پاریس قسم است که وقتی به یک سفر کوتاه میری باید یک دفعه نشینی، فقط گشته بری. اینا متکلم از امون دقیقی که آمدیم فقط در گشتن بودیم. اینجا برو عکس بگی، اونجا برو عکس بگی، این طرف برو، اون طرف برو. یگان عکسای تیک تاکی گرفتیم، یگان کارهای تیک تاکی کردیم. امی طرف و طرف تیات ما رو تید کردیم. شب رفتیم در کشتی، با وجود که هوا بسیار سرد بود ولی خوشایند بود و امیر قسم کل جای بر ما معرفی میکرد. 있으며 한림원들 및 학사원이 소재하고 있습니다. En amont du pont des Arts, premier pont métallique de Paris reconstruit depuis, l'hôtel de la Monnaie, Gare Rouge. Nous vous remercions d'avoir choisi notre compagnie pour découvrir Paris de la Seine. Les bateaux rouges vous proposent de naviguer à travers Paris et les یکی از جای دیدنی پاریس رفتیم که به نام گالری دو فایت میگه که به سر بامش وقتی میدی تقریبا نصف پاریس برات معلوم میشه و بسیار جای مقبول و دیدنی بود. و دو فروشگاه که تو بخوای چیزی بخری باید حداقل از 100 یورو بالاتر چیز بخری، به خاطر از 100 یورو پایینتر اونجا چیزی نیست و بسیار جای دیدنی بود و مقبول و بسیار مردم به دیدنش میامدن. سفر دو روزه پاریسمون بسیار برام خوش گذشت. امیدوار هستم شما هم یک روز میرقم یک سفر داشته باشین دوستکای گلم. کار ولاگ ما رو تماشا کردین، به خاطر میرقم اولاگای دیدنی و روزمرگی ما رو فالو کنین. خدافظ.